موضوع رو دقت داشته باشید. برای ساخت این حفاظ این مدلی که قرار باز بشه، چه به صورت بالا و چه به صورت حالا اون حالتی که ما درست کردیم شرط کرد راست کردیم باز بشه، بهترین حالت اینه که به جای قوطی 2 در 2 قوطی 3 در 3 یا 4 در 4 استفاده کنید. حالا به خاطر گرونی حالا آهن‌آلات و یه مقدار می‌خواد که هزینه کار فراهم بیاد، که حالا ما اجباراً 2 در 2 استفاده کردیم. 2 در 2 ایرادش اینه که یه مقداری اگر نگاه بکنید حالت نشست پیدا می‌کنه. البته اگر این از این بغل لوله‌ها رو این بغل چارچوب این بغل بشه کلفت‌گیری، این بغل رو کلفت‌گیری یا مثلا چارچوبش حداقل قوطی سنگین‌تر استفاده کنید، این حالت به وجود میاد در کل کار داره. بکش بالا در باز کن. دوباره ببندش. بکش بالا در ببند.